سلسله مباحث مصطفی امینی خواه با موضوع شرح و بررسی کتاب آن سوی مرگ، جلسه 11. سلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله این کتاب بین دوستان خوب جا افتاده، موج خوبی راه افتاده و ماجرا این شد که ایشون میگه که من برگشتم بالای بدنم و این دوست من، این هادی، این صدای روحانی به من گفت که میخوای بری تو شهر یه دوری بزنی؟ گفتم آره. اومدم وارد بشم که تو شهر دور بزنم، وارد یه استوانه ای شدم که قهوه‌ای سوخته بود. اونجا از ازل هرچی که داشتم یادم آمد. یه بحث خوبی رو در مورد این عالم مطرح میکنه، عالم ارواح و عالم زر و اینها، چند صفحه رو. بعد میاد اتفاقات که تو شهر افتاد و چیزایی که دید و میگه که دیگه طبعا اون بخش میمونه برای سال بعد. من تا این سر این ماجرا فقط بتونم برسونم، اگر خدا توفیق بده، یک کمی هم اگر طول کشید دیگه دوستان حلال کنن، هم آزادن امروز دیگه، ما یک نفرم اونجا بشینه با هم میریم دیگه، مشکل نداره. فقط این رو بتونم تا یه جایی برسونمش، برخی نکاتش رو عرض بکنم، خیلی خوب میشه. ایشون میگه که خیلی از علوم رو یادم اومد، دیدم مثلا من این علوم رو داشتم. خب ما چون خلیفه خدا هم دیگه، خدا همه اینها رو به ما داده، در فطرت ما نهفته است. الستو بربکم اشهدهم علی انفسهم، میفهمد که اینها رو به خودشون نشون دادم، گفتم الستو بربکم قالوا بلا. ما همه علوم رو داشتیم، نیاز به تذکر داریم. همه علوم و حقایق درون ما هست، انبیا هم نمیان تعلیم بدن، میان تذکر بدن. این علومی که درون ما هست، به تعبیر امیرالمومنین در نهج البلاغه، لیثیروا لهم دفائن العقول، این گنجینه هایی که تو وجودمون هست میان در میارن. همه رو خودمون داریم. از این عالم ماده اگر جدا بشیم، از این تعلقات اگر جدا بشیم، این تعلقات دنیوی باعث شده یادمون بره. از این اگه فاصله گرفتیم حقایق رو میبینیم. هر چقدر شدیدتر و بلندتر فاصله بگیریم، حقایق بهتر و بیشتری رو شکار میکنیم. ایشون میگه که من اونجا خیلی چیزا برام واضح شد. مثلا دیدم که هر چیزی در دنیای مادی دارای قوه ادراکه، که حالا اینجا یه بخشی از این مباحث رو قبلا با هم همجا داشتیم که هر چیزی تو عالم شعور داره، هر چیزی تو عالم مزاج داره، خاطرتون هست دیگه. قرآن هم فرمان همه عالم تسبیح میکنه. هر کلمه یک کتاب ادراک داره، این کلمات، این حروف ادراک داره. هر نوت موسیقی، هر ذره عطر شعور و احساس و حافظه دارد. اینه که روز قیامت شهادت میده. حافظه نداشته باشه چون میخواد شهادت بده؟ باید شاهد حاضر باشه دیگه، کسی که صحنه رو درک نکرده چه شکلی میخواد شهادت بده؟ همه عالم ادراک داره، حافظه هم داره، یادش میمونه. خیلی عجیبه ها. حالا این توضیحات مفصل داریم بحث رو، میخوام سعی رد شم. همه اونها صداهای اطراف خودشون رو میشنون، تصاویر اطراف خودشون رو میبینن، در برابر صداها یا تصاویر واکنش نشون میدن. علامه طباطبایی مرحوم آیت الله وجدانی فقه، ظهر عاشورا، آیت وجدانی فقه تو قبرستان شیخان علامه رو میبینه، بهشون میگه که آقا امروز چه خبره؟ میگه امروز چه خبره؟ ایشون یه تیکه سنگ و برمیداره، کلوخ رو برمیداره میشکافه، از تو دل این کلوخ خون میزنه بیرون. ایشون فهمه که امروز همه عالم در حال خون گریستن بر ابو عبدالله، نشونشونده این حقیقه از رو. بعد فهمده بود که شبها از صدای تسبیح در و دیوار خواب نداره، الله فهمده بود شبها از صدای تسبیح در و دیوار خواب نداره. تسبیح در و دیوار نه یعنی این الان توی صدایی داره، یه جای دیگه است، صدای جای دیگه است، این یه حضوری داره. هر آن اینو بگم، اینو کرد داشته باشید، فوق‌العاده است. این یه نکته، کل این علومی که ما خوندیم رو زیر و رو میکنه. هر چی تو عالم داریم نازل شده یه حقیقتی از عالم بالا، نازل شده. ان من شیء الا عندنا خزائنه و ما ننزله الا بقدر معلوم. کجاست؟ سوره مبارکه هجر، از آیات عجیب و غریب قرآن. هر چی تو عالم میبینی نازل شده، همه ی حقیقت تو عالم بالا داره.
اون حقیقتش که تو عالم بالاست ادراک داره، شعور داره، روح داره، نفس داره، ملکوت داره. سبحان الذی بیده ملکوت و کل شیء. همه چیز عالم ملکوت داره، همه چیز ادراک داره. این که میبینی با حیوانات حرف میزنن خاطر اینه، با اون نفس ملکوتی او حرف میزنن، با در و دیوار حرف میزنن. اینجوری میشه، این کاغذ به حرف میاد. دارد میفهمی؟ اینجوریه. حالا ایشون ادراک کرده بود اینا رو. مسئله اینه که پدیده‌های موجود در طبیعت نمیتونن به زبون انسان حرف بزنن. انسان هم قادر نیست که به انبار حافظه آنها دست پیدا کنه. اگر دست پیدا میکرد مجهولات زیادی براش روشن میشد. میتونست از یک دانشن در بیابان جواب بسیاری از سوالاتش رو بگیره، یا از یک قطره آب در اقیانوس، یا از یک مولکول کوچک در هوا. بعد میگه ایناش خیلی فوق‌العاده است، این حرفا محشر اینا. میگه من در آن زمان تفسیر تک تک آیات قرآن رو میدانستم، هنوز بخشی از آن تفاسیر در ذهنم مانده، بخشش رو یادش رفت. بعد میگه چیا تو ذهنت هست الان، چیا رو به یاد میاری؟ میگه قبل از تولد درباره ساکنین زمین، قبل از آفرینش آدم، دوره ارواح مجرد، دوره زر و غیره رو به یاد آوردم. میگه ساکنین زمین قبل از اینکه انسان پیدا بشه چه موجوداتی بودن؟ میگه اون موقع مخلوقات عمده روی زمین پنج دسته بودن. دیگه دوستان پیام داده بود که آقا این بخشش چیه و اینا، گفتم حالا یه توضیح میدیم تو این جلسه، اگر جلسه رو گوش بده. البته این بحث توضیحش خیلی مفصله، این بحثا بحثای زمین شناسی، کیهان شناسی، مبانی فلسفیش، مبانی تجربیش، خیلی مباحث داره. حالا ایشون یه اشاره ایشون کرده و قرآن هم به این آیات اشاره داره، یه اشاره خیلی سریع بهش میکنه. میگه جماد، جمادی که میگه موجود بیروح و بیشعور نیست. جماد یه موجوده که از جهت وجود مادی بهرش کمه، در این حال نفس هم داره. گیاه، حیوان، جن، بشر، قبل از حضرت آدم این پنج تا بوده. بعد میگه گفتم بشر قبل از بشر بشر بوده؟ میگه بله بشر بوده، ولی فرزندان آدم نبودن. میگه پس کیا بودن؟ میگه مخلوقاتی بسیار شبیه آدم، عقل و اراده نداشتن. عقل و اراده به معنای انسانیشو نداشتن، یه چیزی بین حیوان و جن بودن. انسان، دقت، این نکات خیلی مهمه ها، انسان فعلی که از نسل حضرت آدمه، یه چیزی بین حیوان و فرشته است، ترکیبی از این دوتاست. بشری که قبل از حضرت آدم بوده ترکیبی از جن و حیوان بوده. درست فهمون چی شد؟ اون مقدار ارادیش از جن بوده، جن هم ارادهشون ضعیفه، مثل انسان نیست، نفسشون ضعیفتر از نفس انسان نیست. بعد حالا بحث جن رو دیگه نمیخوام وارد بشم، میترسید اون 40 صفحه هم که قرار شد نخونیم، بحث جن هم که بحث ترسناکی. بعد میگه که مخلوقات خیلی شبیه آدم از نظر ظاهر، ولی با جسه‌ای درشت‌تر و ذهنی نارس. خب این اونایی که بنده خدا آیه داروین اینا که رفتن کشگری اینا بودن. بعد میگه ما نسل میمون بودیم، همینجوری اومدیم جلو. اون است دیگه، همه چی با هم قرقاتی میشه. اونا موجودات چندان مهمی نبودن، شعورشون فقط کمی بیشتر از حیوانات بود، به طوری که قادر نبودن مراحل تکامل رو طی کنن. بعد میگه جنان اونجا زندگی می‌کردن. میگه بله ولی به صورت نامرئی. میگه پس بشر میتونست جنها رو ببینه؟ میگه بله. آم میگه اما نه به صورت نامرئی، الان نامرئی، اون موقع نه به صورت نامرئی. میگه اون موقع پس بشر میتونست جنها رو ببینه؟ میگه بله. رابطه جن و بشر چطور بود؟ رابطه کارد و پنیر. بعد به طور کلی اون دوره پر از نزاع و خونریزی بود، برای همین ملائکه گفتن اتجعل فیها من یسفک الدماء، میخوای که بذاری که خونریزی کنه، برای همین بود، سابقه داشت. جنها با هم دیگه درگیر بودن، افراد بشر هم با هم می‌جنگیدن، جن و بشر با هم خصومت داشتن. نهایتاً کشتارهای وحشتناک به حدی رسید که باعث خشم خدا شد، نسل اون بشر رو از بین برد، به اضافه تعداد زیادی از جنها رو. جنهایی که جنایتکار نبودن زنده نگه داشت. یکی از اون جنهایی که جنایتکار نبود شیطان بود که زن و بچه‌ش هم رفتن. خیلی چیزای عجیبی داره میگه. یه جن بود ولی همش مشغول عبادت بود. بعد از اون واقعه فرشته ها شیطان رو با خودشون به آسمون بردن به خاطر زهدش. بعد میگه شیطان زن و بچه داشت. میگه بله ولی بقیه با بقیه جنایتکارا به هلاکت رسیدن. میگه کمی توضیحات بیشتر بدین در مورد شیطان تو آسمون و اینا. میگه خیلیاش یادم رفته، همون چیزای کلی فقط یادم مونده که همه بلدن. خیلی گیر میدن آقا بگو.
میگه که شیطان تو آسمون عبادت میکرد، اظهار بندگی میکرد، سالها ادامه داشت تا اینکه خدا آدمو خلق کرد. آدم از روح خودش، آدمی که از روح خودش، چون میدونم میخوام تون تون بخونم، آدمی که از روح خودش درش دمید، علوم رو بهش داد، آدمی که از لحاظ باطن با بشر قبلی تفاوت بسیاری داشت. بعد خدا از شیطان خواست که بر کاملترین آفریدهش، بر اشرف مخلوقاتش سجده کنه. شیطان نپذیرفت، خداوند اون را درگاهش روند. بعد میگه غرور شیطان بود. غرور رو که میگه یاد داستان میفته، این داستان خیلی قشنگه، این داستان جایی نداره، خیلی قشنگه. میگه که آهان غرور یادم اومد، بشنوید. یه روز ملائکه، این ماجرا مال قبل از خلقت آدمه، یه روز ملائکه مطلع شدن که به زودی یکی از مقربین به لعنت الهی گرفتار میشه. سراسیمه اومدن پیش شیطان که خیلی زاهد بود، رفتن. شیطان در حال نماز بود که تو روایت داره که یه سجدهش 2000 سال طول کشید. صبر کردن تا نمازش رو تموم کنه. اونا موضوع رو بهش گفتن. شیطان گفت که از این قضیه باخبر بوده پیش از اینکه اینا بفهمن. فرشته ها ازش خواستن که دعا کنه تا هیچ کدومشون به چنین عاقبتی دچار نشن. شیطان درخواست فرشته ها رو نپذیرفت. ملائکه اصرار کردن، شیطان باز نپذیرفت، مجددا اصرار کردن. این بار شیطان به درگاه خدا گفت پروردگارا این ملائکه را مورد لعنت خودت قرار نده. نکته ظریف قضیه رو گرفتی؟ شیطان گفت این ملائکه رو، نگفت ما رو مورد لعنت خودت قرار نده. مغرور بود، خودش داره چنان شأنی میدونست که اصلا تصور نمیکرد مغضوب واقع بشه. آخر هم همین غرور باعث آوارگی شد، باعث آوارگیش و باعث از دست دادن آرامشی که در آسمان ها داشت. میگه آرامشش رو از دست داد؟ میگه بله. شیطان مطلقا زندگی آرومی نداره به خاطر حمله های مداوم فرشته ها و صدمه هایی که مکررا بهش وارد میکنن. همه بحث مهندسی خلقت رو میخواستم بگم، همه رو داره میگه دیگه، خیلی کنترلاتی جمع و جور ترتمیز. به خاطر ترس عظیمی که از مرگ داره، به خصوص ترس از اینکه یهو مرگ ناگهانی میاد. میگه یهو بهش گفتم شیطان که تا قیامت زنده است. مگه تا قیامت زنده نیست؟ میگفتم کی گفته تا قیامت زنده است؟ شیطان به خدا گفت تا قیامت به من مهلت بده. من خدا قبول کرد، گفت الی یوم الوقت المعلوم، تا یه تایمی بهت مهلت میدم. این چون نمیدونه کی میمیره، همش استرس داره. که حالا دمد شیطانی بحث مفصلی است که ما همین مشهد فکر کنم یک سال شد هر روز بحث شیطان شناسی و مواس مرد شیطان رو داشتیم، تمام نشد. آخر عرض کنم که توی روایت داره که امام به امام باقر گفتن که آقا طرف شیطان رو دیده بود، گفت که تو به چه امیدی این همه کسافتکاری میکنی؟ گفت من پنج تا اسم بلدم، روز قیامت این پنج تا اسم قوقا میکنه، میدونم این اسما رو که بیارم خدا رو قسم بدم به این پنج تا بخشیده میشه. به ما باقر عرض کرد که واقعا این پنج تا اسم از افهمون اسم پنج تنه. گفت واقعا روز قیامت این اسمو میاره؟ این اسم واقعا این کارکردو داره؟ از افهمون این کارکردو داره، ولی این ملعون به خاطر این آلودگی هایی که داره با سکرات موت هر چی داره یادش میره. نکته دقیقه، با سکرات موت هر چی داره یادش میره، این اسما هم یادش میره، یادش نمیمونه. وگرنه اگر یادش میمان، بله این پنج تا اسم قسم میداد اوضاع عوض میشه. بعد میگه که یکم در مورد دوره ارواح مجرد، مجرد از ماده، یکم از این دوره بگو. صحنه پراکنده تو مغزم تاپ میخورن، غالبا گیج کننده به صورت مات یا سیاسفیدن. در این حال با جنبندی این صحنه حقایق دستگیرم میشه. میگه بذار جوابتون اینطور بدم، هر انسانی قبل از اومدن به زمین دو دوره آسمونی رو تجربه کرد، دوره ارواح مجرد و دوره زر. خدا اول روح آدم ها رو خلق کرده بدون هیچ بدنی، میگه حتی بدون جسم اسیری، میگه بدون جسم اسیری، حتی بدن مثالی هم نداشت، روح خالی، عالم انوار، عالم ارواح. روایتش هم مفصل عجیب غریبه، روح نور پیغمبر چی بود، نور از زهرا چی بود، از نور اینا چی خلق شد، چیز عجیب غریبه. بعد خدا اول روح اونا رو خلق کرد، این ارواح مجرد رو تو آسمونا جا داد، این دوره دوره ارواح مجرده. بعد ها خدا برای اون ارواح بدنهای کوچیکی آفرید. خیلی مباحثو داره حل میکنه، معضلات علمی رو که علما توش موندن، این بزرگوار رفته شهود کرده اومده، مسائلی رو داره حل میکنه. میگه که یه مدت بعد خدای بدنهای کوچیکی به اینا داد، بدنهای بسیار کوچک اما به شکل همین بدنهای خاکیشون. از اون پس ارواح مجبور شدن که تا زمان تولد تو این بدنهای ریز زندگی کنن. به این دوره میگن دوره عالم زر، عالم زر این دوره است. بعد میگه پس ما قبل از اینکه متولد بشیم تو بدنهای کوچیکی بودیم. میگه آره. یادتونه، حالا یه جلوترم اشاره میکنه، یادتونه وقتی که از اون تخت سرخورد داشت میومد زمین چی دید؟ دوتا آدم کوچیک دید، گفت از آدمای فوتبال دستی کوچیک‌تر.
این دوتا آدم کوچیکا کی بودن؟ میگه بچه های من بودن که قرار بعدن به دنیا بیان. بچه های خودشو تو عالم زر دیده بود و همین هم نکته بوده که تو نمیمیری، این دوتا رو باید بیاری. بعد میگه اون دوتا بچه که دیدم بچه های من بودن تو سن 30 سالگی. من از الان میدونم بچه هم 30 سالگی چه شکلی هم. عالم زرشون رو دیدم. حالا جالب هم هست که صورت عالم زر به شکل 30 سالگی دیده. این هم توش نکته است، چون خود سنین هم حکایتی داره. عالم زر اینه، از معضلات علمی هست، بحثای بسیار سنگینه توش موندن عالم زر چی بوده. این بنده خدا خیلی قشنگ داره توضیح میده. بعد میگه عالم زر چی کار میکردیم؟ میگه با هم معاشرت داشت. الان شما این جمع همه ما عالم زر با هم بودیم، روایت داره. هر جمعی که با هم رفیق میشن، اونا که با هم علاقه پیدا میکنن، تو عالم زر با هم بودن. به نکته عجیبی رو میگه. حالا عالم زر فقط کتککاری با هم نکرده باشیم، خون و خونریزی. میگه که اونجا معاشرت داشتیم، اما نه با همه ارواح انسان ها، با بعضی از اونها. در حقیقت ما تو گروه های مختلف به سر میبریم، گروه های کاملا مجزا. اکثر ارواحی که تو اون دوره تو یه گروه بودیم، الان هم تو این دنیا کنار همیم. حتی خانواده مون اونجا با هم بودیم. یه نکته خیلی جالب، گفت همسر اولام طلاق دادم دیگه. میگه اعضای خانواده، دوستا، اطرافیا، افراد تاثیرگذار تو زندگی بقیه. من تو استوانه قهوه‌ای به یاد آوردم که زمانی با چه کسانی در یک گروه بودم. از محله گروهی اومده بوده بالا. خوبه بدونید که همسر اولم تو گروه ما نبود. شاید به همین دلیل من و اون نتونستیم تو زمین به تفاهم برسیم. منظورم میفهمید؟ احتمالاً چون ما از دو گروه متفاوت و نامانوس بودیم نتونستیم با هم کنار بیاییم. بعد این نقل قول نویسنده رو 10 تا نقطه چین گذاشته با یه علامت تعجب. یعنی موهای سرش ریخت دیگه نویسنده وقتی اینو شنید. نکته دیگه این که کسایی که تو آسمون عضو یه گروه بودیم، همدیگه رو با اسم صدا می‌زدیم، اما نه با این اسمای زمینی. ما اونجا اسامی متفاوتی داشتیم. مثلا اسم مردی که اینجا پدر منه تو آسمون آپو بود. اسم مکانی که در دوره زر توش به سر می‌بردیم تیزول بود. برای بچه‌های تیزول مثلا. برای بچه تیزول حالتون چطوره؟ ما در عالم بالا همه چیزو می‌دیدیم، می‌شنیدیم و درک می‌کردیم. ولی نه به کمک گوش و چشم و مغز. بدیهیه که تو عالم آسمانی اثری از زمان نبود، در نتیجه از شب و روز و فصول چهارگانه نشانه وجود نداشت. که حالا تو روایت اسامی عالم زری اهل بیت رو بعضی اشاره کرده که مثلا امام حسن و حسین تو عالم زر اسمشون چی بوده، امیرالمومنین تو عالم زر اسمشون چی بوده. بعضی هم اسامی خودشون کشف میکنن تو عالم زر که اینا توش اسرار است. بعد میگه هر گروهی تو آسمون با یه روح بسیار با عظمت مرتبط بود. اون روح مقدس اعضای گروه رو تعلیم میداد. خیلی تو اینا حرفه. بعد میگه ما بهش بریم حوصله‌مون سر نمیره. بنده خدایا این همه مطلب داره اونجا، چند هزار میلیارد سال نوری هم که بریم تموم نمیشه اینقدر معارف و حوایب. بعد میگه که گفتم تیزول چه جایی بود؟ در تیزول چطور روزگارتون میگذراندید؟ روح مقدس که شما رو تعلیم میداد کی بود؟ چه تعلیماتی به شما میداد؟ قبل از اینکه نخستین پرسشمو مطرح کنم، اینا تو ذهنم بود، می‌خواستم بپرسم. گفت سوال نکن، هیچ سوالی از من نکن، هر چی رو که اجازه داشته باشم بگم به شما میگم. بعد گفتش که اون ماجرا رو گفتش که بچه‌هامو دیدم. بعد درسته که مکان اصلی ما تیزول بود، ولی گاهی برای مدتی به زمین میومدیم. من خودم چند بار به کره زمین اومدم، جزئیاتشو به یاد نمیارم، اما میدونم که هر بار به مدت چند سال زمینی ماندم. زود نتیجه‌گیری نکنید، من در مورد تناسخ حرف نمیزنم. نظریه حلول روح یکمان، چون تناسخ میگه که اینا میمیرن بعد روح میاد تو یه چیز دیگه برمیگرده. مثلا یه آلای میره میاد روحش میاد تو جسم سوسکی مثلا. این تناسخ دیگه، مثلا آسیای شرقی خیلی اعتقاد، حتی اروپا و غرب هم همینطور اعتقادات دارن، ولی آسیای شرقی خیلی فلسفهشون مبتنی به تناسخ و فیلمای چینی و اینا خیلی به ژاپنی و اینا خیلی به تناسخ کار داره. تناسخ محاله، اون تناسخ اصلا بحث خیلی بیخودی هم است. هر کیم برگره با همین جسم خودش برمیگرده، برمیگرده به جسم خودش، نه تو جسم یکی دیگه. روح این که میخواد روح یه مورد بیاد تو جسم موجودات دیگه کاملا غلطه. تناسخ یک دروغ بزرگه. لطفا مواظب باشین که حرفم اشتباه برداشت نکنین. من با همون بدن کوچک اسیری هم به زمین میومدم، هر دفعه در نقطه از زمین بین مردم شناور میشدم بدون اینکه کسی منو ببینه. با نگاهش همچنان از من میخواست که سوال نکنم. حالا من قول داده بودم یکم حرفای مگو براتون بگم، حتی دیگه مگو شد دیگه، مگو دیگه داریم میریم. یکی از اساتید میفرمود که از یه بزرگوار دیگه که بنده ایشونم میشناسم، فهمدن فلانی رفت حرم از عبدالعظیم، یه تایمی حالا دیگه اشاره نکنم که ای بود اینا، فهمدن که داشت دعا میکرد
یه انسان همینجوری کوچولو اینا اومد بهش گفت که منم دعا کن. گفت شما کی هستی؟ گفت من فلانی ام، بچه برادر فلانی. دیگه چون هیچ اشاره نمیتونم بکنم اینجوریام. بعد گفت که فلانی که بچه نداره. گفت چرا؟ به زودی منو بهش میده. بعد اسم دختری هم بود دیگه، اون بچه رو من دیدم. بعد میگه که اون خانم اون که باردار شده بود، این برادره که از اون بزرگوار شنیده بود، گفته بود که خدا یه بچه بده دختر اسمش هم فلانه. گفت تو اتفاقا خانم من باردار، اسمش هم خواستم اینو بذاری. از کجا میدونی شما؟ گفت همینجور دیگه، حالا فقط حواست باش. اومده و گفته منو دعا کن. این کدوم کی بوده اومده گفته منو دعا کن؟ اون عالم زریه بوده. عالم زر همین الان هم هست، همین الان عالم زر هست، همه اونو که میخوام بیان الان تو عالم زره. درست شد؟ دیگه کی میتونه بره کشف کنه ببینه کیا میخوام بیان چی میخواد بشه؟ نسلش و آبا و اجدادش. امیرالمومنین فرمود من تو جنگ وقتی میخوام یکی رو بزنم تا همه اون 70 پشتشو تا قیامت نگاه میکنم، اگه مؤمنی باشه نمیزنم، یعنی عالم زرش میرم چک میکنم، یه بررسی میکنم عالم زرشو ببینم اگه اونجا کسی کاری نداره تو مؤمنین، میزنم میفرستمش بره. خب بعد میگه که در دوره زن میدونستم که روزی در ایران متولد میشم، در شهر کوچک فلان، داخل بیمارستانی در داخل فلان، در خیابان فلان. میدونستم که خانواده من نظر معلومات، فرهنگ و دارایی در چه سطحی قرار دارن، تو عالم زن همه آمار دارن. میگم یاد اون میره بعده. انسان چه موجود پیچیده ای واقعا. کسی تصور همه اینا که تو خیابون دارن میرن، همه معتادا، همه کراکیا، همه اینا عالم زر داشتن، این تا ملکوت تا خود خدا راه براشون بازه. واقعا من برای پیش اومده روی مسائل فکر کنم مغزم داشته میترکیده. همه اینا که تو خیام میبینی همچین عقبه و همچین آینده عجیب و غریبی، همچین نفس عجیب و غریبی خدا بهشون داده و این سرمایه همچون داره هدر میره. بحث ما سر همین است دیگه، این سرمایه عجیبی که خدا به ما داده انسانیت چیه؟ بعد میگه حتی نوع شغلی که انتخاب میکردم آگاه بودم. بعد میگه آقا جبر نمیشه. جبر میشه یا نمیشه؟ میدونستم قرار بیام چی انتخاب کنم. میگه شغلی که قرار بود انتخاب کنم، ببین نکتهش اینه، شغلی که قرار انتخاب کنم و میدونستم. بعد میدونستم که خدا منو در زمین امتحان میکنه، مخصوصا طریق شغلم. بعد اینجا یه سری منبر میره بزرگوار میگه بچه ها مراقب باشید، گناه نکنید، که دیگه الان روش رفت شما ندارید، پاتو کف شما کرده رد میشین، حرف خودتو بزن به ما کار نداشته باشید. بعد میگه مواظب باشین با شغلتون، امتحان میشید و رئیس جمهور با شغلش امتحان میشه و نمیدونم همه چی امتحان است از این حرفا. بعد میگه یه موضوع دیگه که میتونم باهاتون اجمالا در میون بذارم، ماجرا اون تصادف است که تو ما قبلا هم توضیح دادین. تصادف یادتونه دیگه، به بچه عزت اومد پیاده شو گفت بچه کجا رفت. میگه اونجا دیدم در استوانه قهوه‌ای از اصل جریان با خبر شدم، حتی تونستم اون صحنه رو یه بار دیگه ببینم به صورت کامل. من دیدم که فرشته در کنار اون دخترک در یک آن دخترک رو از جلوی ماشینم بلند کرد و او رو گذاشت کنار جدول خیابون. فرشته این کارو با سرعتی بیش از سرعت نور انجام داد. بعد یکم نمود فرشته ها توضیح میده که اینم بحث قشنگیه. میگه که تعداد فرشته ها خیلی زیاده، خیلی بیشتر تعداد ذراتی که در این عالم وجود داره. ما از اتم و مولکول بیشتر ملائکه داریم توی این عالم. بعد به قدری زیادن که از تصور انسان خارجه. خدا برای هر قطره بارون که نازل میکنه یه فرشته آفریده. او وظیفه داره اون قطره رو به سمت نقطه‌ای که تعیین شده هدایت کنه. خدا برای هر دونه گندم یا برنج، برای هر دونه برف فرشته رو موظف کرد. که اینا شب قدر که میان بر قلب امام نازل میشه، هر کی میاد مسئولیتشو میگیره. ببین امام کیه؟ اونجا دیگه آدم سکته میکنه اگه بخواد روش فکر کنه. امام زمان کیه که یه خوشه یه گندمی که 700 تا دونه داره، 700 تا ملک فقط برای این یه خوشه میان پیش حضرت، هر کدوم اذنشو میگیرن میرن. اون کیه که خدا رویتشو انشالله نصیب همه میکنه. برای تک تک میوه ها، پرنده ها، چرنده ها، آبزیان، برای یکایی که موجوداتی که اونها رو روزی ما کرده، فرشته های مکلفن روزی ما تو هر نقطه‌ای که هست به ما برسونن. آقا مسئول یه قدر ندو، مسئول داره رزق شما، اصلا باید بده رزقت رو. یه چیز بگم وسط قشنگ سیرت بشیم بریم. میگفت که توی یکی از قصرخونه های همین استان خراسان، یادم رفت کدوم شهر، هم گناباد بود جای دیگه بود، این اموات رو شستن. بعد یکی میخواستن بشورن این قصال ها گرستشون بود،
این من گفت که بیا نهار رو بخوریم بد نبشون من دیگه جون ندارم. گفت نهار رو بردار بیار. رفت قرمه سبزی داغ کرد آورد گذاشت و همونجا که داشتن میخوردن نه این مرده یه نفس عمیقی کشید و چشمشو باز کرد گفت من سردم دارم میلرزم گشنمه. گفتن بیا بیا قرمه سبزی زنی رو هم بخوریم. میگه قرمه سبزی رو بردیم بهش بدیم پرید تو گلوش مرد. یه دوباره غسلش دفعه غسلش اضافه شد دیگه علکی کار اینا اضافه کرد غسلش دفعه دفنه کرد. پیام اخلاقی چی بود؟ این اسرائیل داشته میگرد گفته این یه لقمه قرمه سبزی کم داره برش گردونی این پنج تا دونه به تو حلقش بشه الان چه نیست عجیبه ها برش گردونی پنج تا دونه بیا تو حلقش بره بره پنجش کمه. بعد ما چه صبح تا شب میدویم تو بعد زحمت بکشیدم برای رزق ولی با این درک که نوشتن برو سهمتو بگیر اون سهمی که برات کنار گذاشتن فکر نکن این بدوی سهمت عوض میشه. بعد میگه که خدا از ابتدای خلقت قوت هر روز ما رو تعیین کرده، مثلا اراده فرموده که قوت امروز من گوشت گوسفندی از فلان کشور باشه. خب بر اساس خاص و از مدت‌ها پیش فرشته‌ها مشغول به کار شدن، فرشته‌های مخصوص، خیلی اینجاش قشنگه، فرشته‌های مخصوص بخارات رو به طرف آسمون راندن، فرشته‌های دیگه ابرها رو به سمت دشتی از دشت‌های اون کشور هدایت کردن، فرشته‌های قطره‌های بارون رو بر اون دشت‌ها نشاندن، فرشته‌های به وسیله با تخم گیاهان کوچک رو به محل مورد نظر آوردن، فرشته‌های نظارت کردن تا تخم‌ها به خوبی رشد کنه، فرشته‌های گوسفند داستان ما رو به طرف اون گیاه‌ها کشوندن، گوسفند از اون گیاه‌ها خورده و پروار شده، هزاران فرشته دیگه مأموریت داشتن و دارن تا تکی از گوشت اون گوسفند امروز به من برسه، به من گناهکار و خودخواهی که نشکر نعمتاشو به جا میارم نه لحظه در موردشون فکر می‌کنم، چه بسا در مورد کم و کیف اونها قرم می‌زنم. بعد در مورد رزاقیت و اینا باز نکاتی میگه، میگه باز من اینا که میگم یه وقت حمله بر جبر نشه. بعد میگه بازم از فرشته ها بگم، خدا برای هر انسانی دو فرشته خلق کرده، اونا اعمال خوب و بد ما رو ثبت میکنن. البته اینا فرشته های ثابتن، فرشته های ثابتن، یه سری فرشته هم دائم میرن میان، فرشته روز با فرشته شب فرق میکنه، در واقع فهمیدین یه فرشته، دو تا فرشته ثابته که از بچگی با ما هست تا آخر. ملائکه دیگه هم به مناسبت‌های دیگه میان، مثلا کسی که زیارت اهل بیت میره ملائکه باهاش همراه میشن، ملکی میاد، یه سری اعمال ملائکه خاص خودش رو داره. ولی این دوتا یا مثلا ملائکه سالیانه داریم، ملائکه ماهیانه داریم، اینا فرق می‌کنه، باز یه بحث مفصلی است خودش، ولی دوتا با ما ثابتن که حالا اسامی مشخصی هم دارن بعد از مرگمون هم که آره قبرمون هستن. بعد فرشته اینجاش خیلی قشنگه، من حیف که وقت داره تموم میشه، هر کدوم اینا یه بحث مفصلی می‌خواد. فرشته ها ما رو به هنگام وسوسه های شیاطین هشدار میدن با الهامات یا القاءات خودشون. این یهو به دلت یه چیزی میفته، یهو یه چیزی به یادت میفته، این ملک داره بهت میده. اگه نورانی ملک داره میده، اگه ظلمانی شیطان داره میده، چون به معادل هر دو تا فرشته که با ما هست، دو تا شیطان هم با ما هست. حالا پیغمبر فرمود که شیطانی اصلا به یدی، من شیطان خودم مسلمونش کردم. او کیه دیگه؟ شیطانو گرفتم. مسلمون کردیم، میشه اونا رو سر برا کرد اگه کسی قدرت داشته باشه، یا میتونه دورشون کنه، ازشون فاصله بگیره. مخلصین همینن دیگه، فاصله میگیرن دیگه، احاطه و تصرفی ندارن. بعد میگه اینا دلسوزانه تلاش میکنن تا مرتکب گناه نشیم، بعد تا 7 ساعت هم خدا نمیذاره اینا، اگه میگه میره بنده به سمت گناه دیگه از چشم اینا دور میشه، از اون ملک سمت راستیه، تا 7 ساعت نمیبینه، بعد 7 ساعت با خبر میشه که مینویسه. 7 ساعت هم الان 7 ساعت دنیا نیست، نمیدونم 7 ساعت به چه شکلی حساب کنه. بعد فرشته های نگهبان لحظه ما رو تنها نمیذارن، اونها به انواع مختلف ما رو از شر بلاها محفوظ میدارن. مثلا جالبه ها، ملائکه مسئولن ما رو نگه دارن تا اجلمون، اصلا خود اجل نگهبان ماست. شما هم تو هواپیما نشستی، ملائکه نگهبانتن که سقوط نکنی، ملائکه که نگهبانی میکنن. بعد جالبه که خیلی وقتا خود این ملائکه که نگهبانی میکنن ملائکه عجلن، یعنی میگه الان تایم بردنش نیست، نگرش داره نخوره، این بعد بمونه دو روز دیگه باید ببرمش، خودش محافظت میکنه، چیز عجیبی ها. بعد میگه که مثلا با ایجاد موانع بین ما و بلاها، یهو مانع میندازه، یهو میبینی دیسکانکت میشه مثلا، بعد با هشدار دادن وی پی ان قطع میشه مثلا، با هشدار دادن از طریق برانگیختن حس ششم، با نوعی مداخله مستقیم، مثلا کنار موندن ما از جلوی یه ماشین،
با برهم زدن برنامه‌هایی که از پیش برای خودمون تعیین کردیم که فرمود عرفت الله به فسخ العزائم، خدا داره کار میکنه، ملائکه دارن تعیین میکنن، چینش میکنن، با خیلی کارهایی که برشمردن اونها تو فرصت کوتاه امکان نداره، ما از اکثر این عنایت فرشته‌ها غافلیم که همش هم عنایت خداست، همش رحمت خداست. برای همین لطف اینو به حساب خوش شانسی میذاریم، میگیم خوش شانس در رفتیم، خوش شانس ملائکه بردیم بنده خدا. بعد حکایاتی رو میگه از اتفاقاتی که میفته و ما فکر میکنیم که از شانسمونه، که این دو سفر دیگه دوستان ان شاء الله خودشون مطالعه کنن، دیگه وقت نیست. بعد ازش میپرسه که چه چیزی تو این دنیا بیشتر، آ میگه که قبل از تولد، اینم نکته قشنگی دیگه، خیلی سریع دو صفحه یک صفحه نمونه اینو بگم تمام. میگه که قبل از اینکه به زمین بیای نکته یا نکاتی رو به شما توصیه نکردن. میگه چرا؟ یکی اینکه در دنیا دیگران رو دوست بدارن. خیلی جالب، قبل اینکه بیام تو زمین اصلا انسان میگن انسان خودی که از انس اومده، با بقیه انس بگی، با بقیه خوب باش، با بقیه مهربون باش، این پیام خداست از عالم زر که میخواسته بفرسته، با هم خوب باش. اهبتو منها جمیعا، آیه قرآن هم میاد همین خواسته بفرسته، همه با هم بریم پایین، هم سوره ماری که تاها داره هم سوره بقره داره، همه با هم باشید، هر چی که از طریق وحی میگم گوش بدید، همه با هم خوب باشید. بعد به من توصیه شد که به همه کمک کنم، گفتن که مهمتر از این گفتن نباید فراموش کنم که خدا همیشه ناظر اعمال منه، مهمترین توصیه اخلاقی و عرفانی هم همینه. بعد میگه یه پرسش بی ربط دارم، چی بیشتر از همه تو این دنیا ناراحتت میکنه؟ میگه اینکه بعضی از آدما میگن خدا وجود نداره، این اصلا اعصاب من میرزه بهم. بعد میگه حتی تحصیل کرداش میگن که بنده خدا همه عالمو پر کرده جز خدا مگه هست؟ چی میگی نیست؟ میگفت ماهی ها تو دریا بودن، با ماهی بزرگی گفتن که آقا پس کی ما رو بری دریا؟ هی میگن دریا خیلی جای خوبیه، این آقای حسن زاده میفهمونده، هی به اینا میگفتن آقا ما رو پس دریا کی میبری؟ دریا کجاست؟ این که آبه، دریا کی میری؟ این که اینجا که همش آبه، اینقدر درخت داره اینجا که نمیذاره آدم جنگل رو ببینه، پس اینجوریه، درخت داره نمیذاره آدم جنگل رو ببینه. خدا همه عالم پر کرده دیگه، چی دنبال چی میگردی؟ این همش نشونه است برای کسی که چشم باز کنه. تا اینجا ماجرای اون عوالمش رو میگه. بعد دیگه میاد تو شهر، یه اتفاقات فوق‌العاده و خیلی قشنگی پیش میاد که اینا رو باید فیلم کنن، حالا انیمیشن و فیلم، واقعا خیلی ظرفیت رسانه‌ای و سینمایی بالایی داره این صحنه ها، خیلی زیباست که حالا اگه خدا توفیق بده انشالله خدمت دوستان باشیم، انشالله با هم ادامه میدیم. سال 97 مونم تموم شد، یه سال دیگه هم گذشت به همین سادگی، 98 هم میگذره و زندگیمونم به همین چشم به هم زدن تموم میشه. از دوستان حلالیت داریم، اذیت کردیم عزیزان رو، برای نمازگاهی دیر اومدیم، سخنرانی گاهی طول کشید، جمله گفتیم، کسی ناراحت شد خدای نکرده، کسی اذیت شد، حلالمون کنیم. ما به همه این رفقا علاقه داریم، بچهای مهندسی رو واقعا از صمیم دل دوست داریم، بچهای خوب، پاک، نورانی، باصفایی که رفقا اومده بود چند روز پیش آجای شاندیزی، که من احساس کردم اونجا اعتکاف دانشجوییه، فضا انقدر فضای باصفا و معنویه، این جمع واقعا رفقای خیلی خالصه، که رفقا طلب پریشب به من گفت که شما مشهد از همه دوری ناراحت نیستی؟ گفتم نه، این رفقایی که ما تو دانشگاه داریم واقعا هر خلایی رو برای ما پر میکنه و آدم احساس تنهایی و غربت نمیکنه تو این شهر. خلاصه انشالله هر جام بریم به لطف امیرالمومنین، انشالله اگر سالم برسیم مهمان امیرالمومنین هستیم ایام اعتکاف رو در مسجد کوفه، انشالله نائب زیاره همه دوستان هستیم، هر جا رفتیم انشالله ما نائب زیاره ایم، شما هر جا رفتید نائب زیاره باشید، این ایام ماه رجب رو به یاد هم باشیم. انشالله که تو این دنیا که رفقای خوبی ما داشتیم، ما که برای شما خوب نبودیم، شما برای ما خوب بودیم، انشالله اون برم زیر سایه امیرالمومنین باشیم، همه با هم رفقای خوبی باشیم انشالله، به برکت صلوات بر محمد و آل محمد.